یه آدمی در جمهوری اسلامی اومده نقش اپوزیسیون رو بازی کرده و مردم رفتن به سراغ او. حالا چرا اپوزیسیون شکست خورده؟ ببینید، یک نوار صوتی میخوام براتون پخش بکنم با پوزش از اسامی که در این نوار مطرح میشه. این نوار صوتی بخشی از مدیران اطلاعاتی جمهوری اسلامی در مورد انتخابات و در مورد اپوزیسیون دارن صحبت میکنن. بهش گوش بدید. ابتدا یکیش انتخاباته و اینه که حضرت آقا متمرکز شدن روی مقابله با ناامنی. عبارات توجه کنید، برخورد سخت میکنید، سیلی میخورن. اما مگه قبلا امنیت انتخابات موضوعیت نداشت؟ الان کیا میخوان فتنه انگیزی کنن؟ اپوزیسیون خارج از کشور که سالهاست تاریخ انقضاش تموم شده. اینا مسئله نظام نیستن. الان مسئله اول مشارکت بالاست. بله، سرمایه گذاری اصلی رو اول باید متوجه مشارکت حد اکثری کنیم. 11 اولویت رو ما برای انتخابات به معنی اخص و امنیت ملی به معنی اعم طراحی کردیم. گفتیم دهه چهارم انقلاب دهه پیشرفت عدالته. خیلی جالبه که الان خود غربی‌ها هم ناامیدن. افول جدی توی سازمان رسانه‌ای سید موسی خانجی رو ببینید که گزاره مهمه. BBC به هیچ عنوان BBC 87 نیست. امثال بهنود و نیروهای پخته تو حاشیه قرار گرفتن، بعد یه سری افراد جوان ناپخته و تند دارن کم کم حاکم میشن. ویژه رو ببینید با بحران مدیریت، سلطنت طلبان که بازیخورشون عالی. لذا این که تصور کنید اپوزیسیون خارجی میتونه ظرفیتی ایجاد کنه به نفع خودش کاملا منتفیه. ضد انقلاب تو افکار عمومی جایگاهی نداره، علاوه بر اینکه تو مشت ما هستن. مشت ما از خط نفاق بگیرید تا رو به پهلوی. حالا خیلی برام ندارم روزی باز بخونم، اما اینقدر بگم از داخل پوکیدن که با کمترین تطمیع شکاف مکتوب تو اونا ایجاد میشه. با کمترین تطمیع. رضا فاضلی یکیشونه. حتی کاری کردیم که بعد مرگش هنوز دارن میخورن. منوچهری، حمید، سعید شمیرانی و امثالون. یعنی تورایی که در همین انتخابات پهن کردیم به دست خودشون و امثال این کیسا و ده ها مورد دیگه که حالا نمیخوام بشن. اینه که از نظر ما اولویت فقط مشارکت حد اکثری. حالا در زیر مبحث مشارکت چند فاکتور قابل طراحیه. یک، اهمیت صیانت آرا که از نظر ما 100% حق الناس، همونجور که آقا فرمودن رأی مردم حق الناس، حتی یک رأی. دو، تفاوت قائل شدن بین رقابت با تنازع که متاسفانه خساراتشون توی فتنه 80. بله، خب ملاحظه فرمودید یه جمله‌ای داره در این فایل صوتی و اون عبارت است از این که اپوزیسیون به خصوص سلطنت طلب‌ها در مشت ما هستند و با کمترین تطمیع بیشترین شکاف درشون ایجاد میشه. خب اطلاعاتیه که این حرفو زده، واقعیت چیه؟ متاسفانه در یه جمله دیگری میگوید در همین انتخابات ما تور پهن کردیم. شکارچی ها میدونن تور معنیش چیست. معنیش این است که شکارچی کسی که میخواد حیوانی رو به دام بیاندازه، یک موجودی رو به دام بیاندازه، برای او غذا میریزه و اون موجود به نیت استفاده از این غذا در دام میفته. این غذا حتما پول و نمیدونم اینها نیست. انسان فقط به غذا و پول احتیاج نداره،
انسان به خود بزرگبینی هم احتیاج داره. انسان از اینی که دیگران او رو بزرگ ببینن بهش نیاز داره و جمهوری اسلامی این رو به خوبی تشخیص داده و نمونه‌هاش رو در طول این تاریخ میبینید. این جمهوری اسلامی است که در مقام اپوزیسیون وارد میدان میشه و بنده و امثال بنده رو به انحراف میکشونه و کاری میکنه که بنده بیام بشینم جلوی دوربین و بگم 50 هواپیما به سوی ایران در حرکته و متاسفانه جمعی از مردم ساده دل هم این رو بپذیرند و بعد این پروژه و این ماجرا دستمایه طنز و مضحکه مردم و دلیلی بشود بر روی برگرداندن. فراخوان‌های بی هویت، بی شناسنامه، بی زمینه سازی، بی بتونریزی از ساخته های جمهوری اسلامی است. آقا شما فکر کنید چند نفر به بنده پیغام میده آقا تو یه فراخوان بده ما ایران رو به هم میریزیم؟ منم تو دلم میگم خودتی. من شهرام همایون بعد از 21 سال میدونم اگه الان به مردم بگم آقا بیاین به خیابون، فوقش 11 نفر 18 نفر 21 نفر میام. چرا این کار میکنم؟ به توصیه کی میکنم؟ به توصیه پیام هایی که من رفتم تحقیق کردم. یارو میاد تو اینستاگرام من یه مطلب نیست آقای ما این تو امیرکبیری، تو فرمان بده ما ایران رو تبدیل به آتش و خون میکنیم. میرم توی اینستاگرام خودش میبینم تازه دیرو باز کرده اینستاگرامو خودشه اومده منو گولم بزنه. و از این گل خوردن ها بسیار داریم.